کافه بازه که روشن چراغش، با قهوه های تلخ و نسکافه های داغش. یه میز گرد چوبی، یه جا سیگاری خسته، یه پیر مرد خوش تیپ رو صندلی نشسته. با طعم افشایی سر، چند قدم اون طرفتر دوتا جوون زیبا، نگاه‌های دزدکی، گلایه‌های بیجا. کافه این خیابون یه جای دنج و گرمه، یه سرپناه رهگذرای